جسارتاً از این چایی ها که هل داشت ندارین؟ ببخشید ما اصلا فکر نمی کردیم که تو خواستگاری از چای کیسه ای استفاده بشی. میتونم بپرسم اول چایی رو به کی تعارف کنم؟ من فکر میکنم اصلا تو نبری بهتره. تمارز کن. بگو یکی دیگه بیاد ببره. متاسفانه گوهر اصلا اهل تمارز نیست. از پسش برمیام. فکر کنم خوب شد. آره. فقط ترس به خودت را ندی. با آرامش چایی رو ببر. منم اینجا پماد سوختگی و باند آماده میکنم. اصلا کار رو اونجا نمیکشه. ببین من یه خاله داشتم خیکی از در توی نمیومد. انقدر این خواستگاراشو سوزونده بود که آتش فشان کلیمانجارو پروش لنگ انداخته بود. من همه سعیام میکنم. برو جا. صدای پاشه. سلام. ماشاءالله این دختر منه که مثل عروسا. خوشتانم اگه این کوچه‌الوار خاصیه. اما تن آدم خاصی خب آرام این کوچه‌الوار بریزه من میسوزم دیگه. خدا که اتفاقی نیفته به خیر بودش دیگه. بله به خیر قضا و بلا بود. میخوام من پرشون برم. نه خدا برم. خیلی ممنون. خیلی ممنون ایم. هزار ماشاءالله. دست شما درد نکنه. متشکرم. خب من فکر میکنم الان که گوهر خانم هم آمدن میتونیم راجع به موضوعی مهمتری حرف بزنیم. کاملا موافقم. ببخشید شما شیربها هم جز به رسومتون نه خیر نه ما شیربها چه خانم؟ ما این رسم رسومایی داریم یادت رفته هوری جان؟ خانم شیربها خط قرمز منه. این بچه از روزی که به دنیا اومده پر روزی بوده، حالا که نمیشه دست خالی بفرستیمش خونه شوهر. خیلی خوب ما مهری و شیربه ها اصلا مسئله نداریم، حرفی نداریم. هیچ قصه دست خودتون، هرچی خودتون بخوای ما قبول. دمت گرم. من فکر می‌کنم اینا حرفای سطحیه، بعدا فرصت داریم راجع بهش بابا عادت داشته باش. وقتی دو نفر بزرگتر صحبت می‌کنن شما آقا می‌فرمایید. بله داشتم میگفتم مهریه خانم 12 شاخه گل رز بود و البته یک سفر دور دنیا که جانتون خالی خیلی خوش گذشت. یادش بخیر. خوش به حالت. خوش به حالت آقای دریانی. زمون ارزونی مفت و مجانی زنه دیگه. آقا مقصود من اشاره به این نکته بود که با مهریه کم هم میشه تا سالها با ایت زندگی بله. کرد. بله. میشه زندگی کرد. بله. منم 12 تا سکه مهرم. خانم 14 تا. آه 14 تا سکه تمام. مهرم بود با یه سفر مشهد مقدس که سعادت نشد برم پابوسه مدرسه. مشغل کاری گرفتاری آقا هر وقت میامدیم نیت کنیم بریم یه مشکلی پیش بیم نمیشد. هرچی هم خانم گفتم خانم خود تنها برو ماشاءالله این کنه چسبیده بود ور دل من تکون نمیخورد. از بس که زحمت کشه برای روزی زندگی حلال تلاش میکرد وقت نمیکرد. منم پشت چرخ خیاطی همینجوری ایشون زحمت میکشید. اینی که من قسمت نشد برم. ولی چقدر جالبه بعد از این همه سال این عاشق و معشوق میمونن. خیلی قشنگه. یخشون باز نشده بگنه لیلی و مجنونی هم برای خودشون. من پیشنهاد میدم تا یخ مامان و بابا بیشتر از این باز نشده اگه بزرگترا موافق باشن بچه‌ها برن یه گوشه حرفشون رو با هم بزنن. آره گله یه بار حرف بزنن. هر چقدر ما با هم دیگه حرف بزنیم اگه اونا به تفاهم نرسن این بحثا علی السبیه است. ما ان شاء الله آقاله. برید صحبت کنید. مامان بابا چونم بابا. بله بله بفهم. من هم باید میام که در نباشی. باشو بچه جون باشو بوده باری که الله شما تشکر داشته باشی میگم ناصر بزاری شیر بابا شیر بابا بوده باری که الله باز من تنسون ببین کوتاش کن تلویزیونم روشن کن که چیز باشه صداش ما بشنفیم بوده باری که الله بوده داماده ناصر خب شیر بابا خب چونه من چی جوری شونه با 12 تا شاخ گل گلش زدی؟ بگو ببینیم آب به
ببخشید اون بار خیلی به من ریخته بود میگفتم من اینجا باشی بفرمایید خواهش می‌کنم خیلی خوش اومدید خیلی متشکرم پس گفتی که امروز خواستگاری خواهر کوچیکه بله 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 جالب من با مسعود جانم خیلی تماس گرفتم اون تا نشد موبایلش رو بگیرم خب بله دیگه بابا داداشم استاد دانشگاه جای مهم میره میذاره رو حالت پرواز ببخشید شما از این آیس کافیا گفتی نمیخوری نه نه دستو درد نکنه شما بفرمایید بشین بشین من راحتم من وایساده راحتم بله من والا همش میترسیدم که این بچه به دنیا بیاد بگه من عمه ندارم عمو ندارم نگو از آسمون داره براش عمه و عمو میباره اوه حالا دم در طلعت خانومو باید میدیدی تا گفتن داداشمونن همچین چماقشون افتاد کوهیا جون من خودم من تو شوکم تو یه نقطه قوت داشتی اونم این بود که من اسیر فامیل شوهر نبودم الان اونم شده نقطه ضعف ببخشید و با شما نیستم الان تازه یه خواهرشوهر سورپرایزی مونده بله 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 فکر کنم خواهرم میگه تصویر محوی یادم میاد که گم شده بودیم و از این چیزا آره آخی ولی شدیم 6 نفر الان یه بخاره بله بله 6 تا رد و نشونی از اون خواهره هست؟ چرا مثل که مسعود یه چیزایی پیدا کرده اسمش رو گذاشته ملودی بعد از این کلاس های موفق نه یه رسته کن کاوه مسعود کوهیار ملودی ببخشید اسم شما چی بود؟ محمد جواد محمد جواد گوهر بله شیشتان هیچ نفر بله البته شما هم باید آزمایش ژنتیک بدین مثل ما ثابت بشه که برادر ما هستین نه نه اون که حل شده است ببینین من نمیدونستم من پدرم داشت میمرد آلزایمر گرفته بود هی گفت تو بچه من نیستی من اول باور نکردم فکر کردم واسه آلزایمر شو اینا بعد هی گفت هی من ناخودآگاه فکر کردم یه تصاویر محوی اومد تو ذهنم دیگه همینجوری پیگیری کردیم و اینا بعدم مسعود جان خب این جواب آزمایش رو آورد دیگه برای این آزمایش و ژنتیک و اینا ببخشید اگه میشه این بچه حساسه این کلمه آزمایش و ژنتیک و اگه میشه زرگری بگین رو ناخودآگاهش تاثیر حالا بود بله میگفتم این آزمایش و این بله این آزامازایزش و ژزنزتیزیک و تزه تزه بیزیق دازادیزیم با اونو تطبیق دادیم با اون که مسعود جان داده بودن درست بود هیچ مشکلی نداشت بعد همین شد که مشتاق شدم خانواده رو ببینم الان هم ممکنه قدر رعنای شما رو ماشاءالله دیدیم فقط ماسکم اگر دارین چهره زیبات هم من ببینم دیگه خیلی خوب میشه اصلا کلن حواسم باید یه دقیقه علم من صورت هم بشورم ببخشید ما پلیس ها به ماسک حساسیم حالا هر ماسکی باشی میره رو مخمون یه مقدار اوه اینو یادم افتاد این رو جعبش نوشته بود کمتر از 5 ساعت نباید بمونه پوست خراب میشه آره اتفاقا من یه بار اینا رو زود برداشتم بعد یه تاول اینجام زد اندازه نلبکی بعد چیز شما پلیس واقعی هستی؟ بله با اجازتون مسعود جان نگفته بودن نه دیگه اصلا هیچی نگفت چی پلیس جنایی هستین به امید خود نه پلیس جنایی که نیستم میدونی از این پلیس مثلا خانواده و مواد مخدر و اینا خیلی کلی بخوام بهتون بگم من مأمور کلانتریم خب کلانتریم خیلی سابش ارجاع میشه دیگه من تا اون چیزی که مورد علاقه خود منه مبارزه با مفاسد اقتصادی و این کلاهبردار ببخشید مزفازاسسد از اقتضات زیدی و کزولاب از ارتز نه اتفاقا راحت باشیم بچه اصلا روی این کلمه ها حساس نیست اینا خلاص درست کویا نه دیگه الان حساس نیست اصلا داداشته پلیس کلاهبرداریه آی لغت زا چند دل بیچه ببخشید من اصلا باورم نمیشه کلی مطلب آماده کرده بودم برای این لحظه تا باهاتون در میون بذارم ولی الان ذهنم خالی اصلا چی تازه شدین مثل دانشگاه همیشه به پروژه ها فکر میکنین ولی به آخرش که میرسه هیچی به ذهنتون نمیرسه نظر لطفتونه حالا میشه شبیه اساتید انقدر استرس به من ندید ببینید سرکار خانم آراسته میشه اینقدر رسمی نباشین ببینید گوهر خانم نه اینقدر غیر رسمی سرکار خانم آراسته من خانم آراسته راحت
ببینید خانم آراسته، من متوجه هستم که به هر حال شما نخبه کلاس هستین و اینکه الان در زمان اوج پیشرفت و موفقیتتون دارین تلاش میکنین. اون قضیه تحصیل خارج از کشورم متوجه هستم، ولی میخواستم بهتون بگم که تو هیچ دانشگاهی و هیچ کشوری شما کسی رو به اندازه من که در واقع از شما برای شما در واقع به شما خواستم بگم من ازتون بدم نمیاد. شرمنده میکنین. آرزوی هر دختریه با کسی ازدواج کنه که ازش بدش نیاد. ولی ببین آقای دیانی، من ثبت اختراعم برام خیلی مسئله مهمیه. برای منم خیلی مهمه. من همین قضیه واردات آناناس و اینا رو بر همین گذاشتم کنار تا وقت آزادتری داشته باشم که بتونم در کنار شما باشم، یعنی در واقع کمکتون بکنم برای این اختراعتون. و یه اسمی هم در نظر داشتم برای برندمون به نام آر اند گو، آرش و گوهر. خانم آراسته شرمنده شدم باز. ولی ببین، مسئله خیلی مهم جدا از ثبت اختراع برای من مسئله بورسی است که واقعا هنوز تکلیف من روشن نشده. مهم شب اومدیم که تکلیفتون روشن بکنیم دیگه. یعنی چیز در واقع من تکلیف خودم روشن کنم، تکلیف شما روشن بشه. ببینید اینجوری توضیح بدم خدمتتون که الان شما در واقع بخشی از زندگی من هستین، یعنی شدین، و اگه جوابتون مثبت باشه و در واقع بله بگید، خب من همیشه در کنارتون هستم و این قضیه کاملا خوب پیش خواهد رفت. ولی خب اگه جواب بله ندید، این بخش خالی میمونه. دقیقاً، آفرین، همینه. ببینین مثل فضای خالی که در اثر حذف پیستون تو ماشین خورشیدی به وجود میاد. شما اینا رو پیستونای ماشین فرض کنین. من ممنون که اینقدر مثبت حرف میزنین. من سعی میکنم که به پیشنهادتون همینجوری مثبت فکر کنم. لطف دارین، خیلی ممنون. من لحظه شماری میکنم تا شما جواب مثبت بدین. بابا بشه، بابا بشه، بشه مولا نشه، بشه حرف بزنین، حرف بزنین، بشه. من بخشی ما موضوعم تو شده بایش میکنم. گفتم به عنوان بابای عروس خانم بیدیم دو کلوم بگین، دو کلوم هم بشنافیم. من راستیتش این دختر رو تا الان لای پر قو بزرگ کردم. به این سنش یه دفعه بکن نکن از احد و ناسی نشد. درسته بود؟ آبا اسمش چی بود؟ آقای دیانی. بله اسمم آقا آرش. ببین آرش جون، پسرم عزیزم، این دختر من اگه اومده تو زندگیت به خاطر مال و منال و ثروت خودت و بابات کاری نداری، نه زندگی چقدر به ما مربوط نیست، به خاطر این چیزا نیومده. آقا یه قلم نگاه کن، همینجا اینجا خونه داداششه. اگه به خونه زندگی ما رو ببینی باید خیلی جذابش سکتر زدی. درسته بابا؟ چی شد؟ آبه گفتم که از این قضیه حل مالو سروت کنار. آرش جان پسر، لرماد یک قول مردونه بدی، دختر منو خوشبخت کن. چشم. نه نه نه، لب و دهن نه، دوست دارم مرد مردونه از ته دل قول و جوک دارم خوشبخت کنی. چشم، قول میده. قول میشه تو خیلی برمه عزیزم. بابا نه، برم همش فکر خوشبخت میکنم. من که تو دنیا یه دختر دوست ندارم بابا. ببخشی، ببخشی.
بخش این ناراحت شما رو بخش برم پایین مهمون هستم شما حرفتون رو نزنید زود بیاد تمرکز نداری نه؟ امتیازت خیلی پایین شد میدونی من همش میگم یه کاسه زیر نیم کاسه هست بعد تو به من میگی بدبینی میگم نکنه اینا یه در میون میرن خونه همون نظافت میکنن ها؟ من امرو کاملا درک میکنم فقط نمیفهمم این وسط تو چرا اینقدر پیلی کردی به این موضوع بابا گناه که نکرده طرف خب همین منم میگم اگه گناه نکردم این پلونکاری برای چیه؟ قایم موشک بازی در میارم بابا خجالت میکشه طرف بالاخره پسر بزرگ داره آی تو چه ساده ای بابا با ماشین مسعود اومده بود خب پسر موزی ببین چقدر وقت به ما نگفته تو رو بگو بعد میخوای با این بری سالها زیر سقف زندگی کنی؟ تو چه ربطی داره؟ چطور ربط نداره؟ تو فکر بکن که من برفرض ازدواج کرده بودم خب؟ بعد میامدم یه رازی رو به تو میگفتم تو نمیرفتی بذاری کف دست مسعود؟ نه، من فضولم تو؟ هم فضولی، هم دهن لق نخود تو دهنت خیس نمیخوره که باز من شدم سیبلاره؟ حالا خودت الان مردی خواستگار خوب بیاد، ازدواج میکنی؟ من؟ بله معلومه که نه من دختر بزرگ دارم تو خونه ای حرفای بی خود میزنه بی اینجا بله کسی پیشنهادی داده؟ نه بابا همین جوری گفتم تو حرف همین جوری نمیزنی خب چرا بازی موش و گربه؟ بگو پا پیش بذاره بزدل من غلط کردم منو نپیچون سمانه بگو کیه کارش ندارم به خدا علکی گفتم بابا تو خواستگارت کجا بود من خواستگارم کجا بود خجالت نمیکشی من اگه به پای تو نشسته بودم تا حالا صد بار ازدواج کرده بودم حالا دارم واسه اون آقا مسعودت هم دارم صبر کن خب موقعش رفت زحمت کنی خانم با اجازه مرخصی بفرمایید کجا مهندس قربونت برم من که من میذارم کسی گشنه و تشنه در خونم بره بیرون بشین آقا بشین آقا زحمت بخیر آقا زحمت چه بفرمایید تو خدا من فکر میکنم امشب به اندازه کافی به شما زحمت دادیم اگه اجازه بدین یه موقع یه دفعه دیگه رحمتی این آقا رشید بنده خود کلی زحمت کشید تدارک دیده بشین جوری من بشین مهندس بشین دیگه آقا من مهندس هستم به من بگی مسئول آقا چش قربون اون مرامت مهندس بشین بابا یه شامی حالا بعد از هر یه شامی دور همین آخ ببینم آقا ناصر جونم اون چیزایی رو که تهیه کرده بودی مال شام امشب بود پنپه مال صبحونه فردا صبح حرف میزنی خود یه چیز آماده کن ناکرمانه کمی بره میگم حالا اصرار نکنیم شاید رسم و رسومش بله. یه چیز دیگه است آقا یه دفعه دیگه ما زاییشین رسم و رسوم خیلی مزهر شدیم بخونیم یه بار دیگه مهندس این چه حرف آقا این جلسه آخر یه شب دور هم جمع شدیم یه شام میزنیم یه جکوزی میریم یه استخون سواک میکنیم بشین یه شب هزار شب نمیشه بفرمه ببینم شما لباس شنو آوردی مهندس بله لباس شنو آقا کی لباس شنو با خودش میبره شب خواستگاری راست میگی لباسم رو ببخش آقا لباس شنو هم با اقسامش رنگی داریم اصلا نگران نباش میریم یه آبی بدن میزنیم بچه میشه هم میکنیم و ببین نشه جا تو بدو اون جکوزی رو آماده کن درجهش هم درست کن ترتنیزش هم کن بدو باری کلا ببخش ببین دست به آناناس بزنی ده تا آناناس هم بقل در بیارم بود اینقدر محب بزن بودی بینم ببینم تو برای رگ بگیری رگ؟ رگ؟ رگ؟
از تو اینترنت میتونم سرچ کنم چه جوری میشه. ببخشید بابا خیلی شوخ طبعن، زود صمیم میشن، اصلا معاشرتی ان کلا. آره زیادی معاشرتیه، بعضی وقتا هم گیر سفیچ میده اینا، خودش اینطوری نمیتونه ول کنه. یه جورایی نام شما فکر کنید دیگه قراره هم دیگه رو ببینیم ان شاء الله، یه دفعه دیگه میام. هم اون سوجو خیلی خوش اومدید، خوش اومدید ان شاء الله سر فرصت بیشتر با هم معاشرت کنیم. سلامت باشید. ممنونم بابا جون، داری میری مثبت فکر کن. حتما با حرفی که بابا آقا رئیس زدن قطعا مثبت فکر کن. این بار مولکچر خدا براتون حفظش کنه. خواهش میکنم. خیلی ممنون. خانم بریم. فازده. خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون. دست شما در نکنه. خدا نگهدارتون. قربونت. خیلی خوب. آرش. جانم. این که خامیده بکنی. راستی. لابد پنچر شده. نه آقا اینو دستکاری کردم. آقا من مطمئنم از قصد اینو دستکاری کردم. خب آقا خیلی خوب آبرو ریزی نکن قربونم برم تو در همسایه. چه حرفی میزنی؟ ما سالا اینجاییم همچین اتفاقی نیفتاده. آقا لاستیکت کهنه بوده داداش. نه آقا نو سه روز خریدم. خب باز این جختم لاستیکو. مهندس این حیات درنده است. خود تعارف کردی ماشین که می آوردی میذاشتی الانم نگران نباش. اشکال نداره درستش میکنی. شما چه لیست آقای ناصر؟ بابا عوضش میکنی بازم داری تعارف میکنی. بابا بابا کتتون هست. بابا نه مهندس کار کار منه. خدا بگی دو تا جوونی کی هستن؟ نه نه اینا بلد نیستن. ولی خاطره شده اینا. آرش بود. اینا خاطره میشه دیگه. ما همینجوری پشت سرم داریم خاطره میشه. باده نشته به من. برو آقا واسه من پشت بیا. آقا ما راضی نمیدیم. خونو پاره شو. بله. الو سلام. بله رو پیشکششون کردی؟ بله رو که هنوز نگفتم. نمیشه یه سوال بپرسم؟ تو ماشین اینا رو پنچر کردی؟ دروغ همیشه بده. واسه خاخو که نوبره. بله حد میزدم. چرا؟ من که کل ماجرا رو گفته بودم برات. از دور دیدمش پنچر شدم، دیدم سوسول پنچرش کردم. تو قیافه شو دیدی حال نکردی سوسول زدی ماشین باباشو پنچر کردی؟ هم تو دلت باشه با میشم مثل برق و باد میام و باد لاستیکی که بادشو خوابوندم و برات باد میکنم. فقط یه چیزی رو بدون خاخو، عشق به دیگری ضرورت نیست، حادثه هست. نه خیلی لازم نکرده، کاری که نباید میکردی و کردی. بعدم با حرف میزنم. خدافظ. یه دفعه دیگه هم تو جاده شمال همین برای سرمون اومد. لاپاسو کجا گوشتی؟ نشستین روش دیگه. آقا بپا. بپا بادم با غزه باشه. بابا بیا یه کاری کار به تو با جبوده تا بودیم. مارمولکی ها، یعنی خدا حفظش کنه براتون. دیگه کن جبون امروزی ساتی بابا میذاری شب اونجا بمونیم، صبح بلند میشیم قشنگ کنار استخر سونه رو میخوریم. من سلانه سلانه میاد بی خودی ما رو بیدار کردی، زابرامو کردی. دیدی تو خونه مردم خودشو زده بود به خواب؟ آخه تو میخواستی اونجا بخوابی تو خونه مردم که چی بشه؟ من نمیفهمم تو رو. بابا اتفاق بعدی که نیفتاد تموم شد رفت دیگه. بابا قربونت برم دیگه، اتفاق بدتر از این. من فرد جواب این احمد بقال کچل با این کچلوار چی بدم ها؟ بله. چی کار بکنم؟ اون موقع که میشینی با کچلوار قرضی لاستیک پنچر باز میکنی فکر این چیزا نیستی. بابا من خودم نمیام. من بچه خیابون به دنیا بیارم نمیام. براد داداش مسعودت بپرس ببین کجا میخواییم بریم. چیو از من بپرسه داداش؟ داداش به من دیگه نگو داداشا. ببین من کسی که زن و بچه هم اندازه تو خطر هیچ نسبت فامیلی باش ندارم. چیکار کردم مگه داداش؟ باز میگه داداش. بابا یه قصد به ما نگفته محمد جواد پیدا کرده، نمیخواسته بدونیم ما پلیسه. پلیس؟ آره دیگه داداش پلیس. حالا آقا ناصر پلیس کلاهبرداریه. به تو رف
وقتی دادش آجام پیدا کرده واسه من؟ تو اصلا موقعیت خطیر ما رو درک نمیکنی؟ هرچی ما سر شغلتو خجالت کشیدیم خدا سرش رو محمد جواد جبران کرد. سپاسگزاری. ببین این باید بدونه اون آجانه، این باید بدونه کلاغ خونه باید بدونه، من که بابای خونم نباید بدونه. باشم هم اگه داداش کاری کرده پنهون کاری کرده مصلحت بوده، با شما هم هستم، داره قد و نیمقد شما رو دوره هم جمع میکنه. آفرین مصلحت من رفاه و آرامش و آسایش شماست. بله. هر کاری هم انجام دادم وظیفه هم بزنم. تبریک میگم بهتون، به فضل خدا یکی دیگه گم شده هم پیدا شد. پلیس پیدا شد. آقا این آجانه اومد خونه تو خونه ما هست؟ اومد تو بطن خونه، اومد تو همین اتاق نشست خونه رو هم گرد که اونا رو من نمیدونم. من دل رو دم همین خواهش میشه دست شده بمیری بدبخ شده اونجا سازم اون بیدن شکر باشم. بیا بریم اون بلند چه سوراخ نداره بزرگوار. اون مگه عذرخواهی میکنم، مگه کمپوت سوراخ داشته باشه؟ الان اینو رها کنید، فکر کنیم ببینیم این ماجرا رو چجوری میتونیم حلش کنیم. برو آقا بلمون کن، این همه آدم تو این خونه هست، برو از یکشون بپرس. ماشالله از هر قشری نماینده من تو این خونه دارم، فقط آجان کم داشتیم اونم پاشو با کرده. چون بزرگتری از شما دارم مشورت میگیرم. اینجا که قور بزنی به نیمه پر لیوان نگاه کن آقا. نیمه پر لیوان دقیقا کجاست؟ نیمه پرش کجاشه؟ نیمه پرش اینجاشه که اگه این بچه رو بخوان کسی بگیره داداشش میگیره، دست غریبه نمیفته. ای وای راست میگه، چه نکته خوبی. میدونین اینجوری چی میشه؟ دقیقا داداش محمد جواد با این کار ترفیع رتبه میگیره تو کلانتری. عالی. زکی منم نشستم اینجا بیاد منو بگیره. نه آقا بره اینو بگیره. آقا من اگه تا اینجا دووم آوردم به خاطر فرارای سریع و بی‌نقصمه. سمن و مامان بوده این. آره آفرین کوهی، آفرین. خیلی بی‌نقص و سریع فرار میکنه. من دیدم. بله اتفاقا آخرین باری که میخواست سریع فرار کنه این طلعت خانم با چماق زد تو سر. آقا نگو اون دیگه. ان شاء الله آقا کار به اونجاها نمیکشه. من میگم این بنده خدا اگه قرار بود شما رو بشناسه امشب این فرصت رو داشت. هر آینه میتونست بشناسه شما رو. هر آینه امشب نمیتونست بشناسدش. برای اینکه آقا مسعود من برای کوهیار ماسک رزماری و لیمو گذاشته بودم. رفته سر جاساز من، رفته سر ماسک من. برای شما 50 ماسک میخرم آقا. ماسک بشینید لطفا فکر کنیم ببینیم این ماجرا رو چجوری میتونیم حلش کنیم. حقشه من اینه بدم دست محمد جواد با دستبند تو سری بزنن آقا. حل کنیم این ماجرا رو. همه این آتیش از زیر گور تو بلند میشه. برای چی ماسک درست کردی؟ اصلا مرد باید ماسک بزنه؟ بسیش خرابه. نمیخواد برای چون ماسک بخری، حق نداره دیگه ماسک بزنه. این بچه های من همه با هم برابرن، همه مثل همن، حتی محمد جواد که اینقدر عزیزه ها این انگشت های یه دست میمونن. بچه ها نه خیرم مخالفم. این 5 تا انگشت کجا شبیه همه؟ نمیشه تو زودتر عروسی کنی؟ من خیالم راحت شه اینقدر به من گیر ندی. من میگم یه کاری بکنین های آجانه این خونه بریده بشه. کار میده دست تک تک. نمیشه پدر من، نمیشه عزیز من. شک میکنه، نمیگه بعد این همه سال گشتین منو پیدا کردین حالا رام نمیدین تو خونه؟ معلومه که نمیشه. بچمه، بچه من باید بیاد تو خونه من یا نه؟ نه. وا دهنتو بکش، اینجا خونه مادرشونه، باید بچه ها بیان تو خونه مادرشون. قربونت برم به محمد جواد بگو هر وقت عشقش کشید بیاد تو خونه مادرش. فوقش من این یکی بچه همه قایم میکنه. ایول من با نظر ماما موافقم. چی موافقم؟ اگه سرزده اومد چی؟ وا مگه امشب سرزده نیومد؟ هر بار سرزده بیاد ما ماسک لیمو و رزماری رو الساق میکنیم به صورتش. الساق چی؟ چرا کلمات موزی میکنی؟ جاساز من بره او دست اصلا ما جاساز کنه. ماسک مال ایشونه. کسی راجع به ماسک دیگه حرف نزنه. چشمم میگم حتما به محمد جواد خیرتون راحت باشه. نکته‌ای که وجود داره اینه که اگه بختیارمون باشه من دارم آخرین تیکه این پازل رو میبینم.
فردا به فضل خدا ملودی خانومو دارم میبینم. خدایا شکرت ملودی. قربون برم. اینقدر که تو تونتون بچه واسه من پیدا میکنی من جاسازم پیدا نمیکنم. آقا من دیگه بچه نمیخوام. پای ملودی رو واسه کنی تو این خونه من این خونه میرم. هری خوش نیومدی. اینجا خونه من و بچه‌هامه. بزن بیرون. میری اونجا. ملودی رو دستشو میگیری ور میداری میاری تو این خونه. دختر دیگه‌مه باید بیاد. باشه من رفتم. آقا با اون بذار. من هیچ کاری ندارم. باشه بابا وای نکن بابا ولی در آرامش بابا جان سکوت بشینی من کار دارم بشینی اجازه بدین من برای اینکه فضا رو لطیف‌تر کنم میخوام نظرم رو راجع به مراسم خواستگاری امشب اعلام کنم من حوصله نظر پذر ندارم اینم که حرف میزنه اینجوری با من حالم بد میشه مامان بابا من که چیزی نگفتم من هر وقت دهن باز میکنم با این زندو کلام حرف بزنم به تریش قواش به حرف میکنم اشکال نداره بابا جون بیا با هم راجع بهش حرف بزنیم من نظرم به شما بگم شما نظرتو به من بگم بابا بگم اون کنی آنانس زهر اون شد رفت بالا داداش کوهیار نبودی بذار برات مفصل بگم اما امشب خیلی فشار اون بوده باید سریعتر برم استراحت کنم نگاه بله نگاه خوشگلم ببین تو حرفاتو قشنگ با خودت مرور کن الان کوهیار یکم پرخاشگره خداحافظ میدونی میخواستم چی بگم به نظرم خیلی پسر خوبی نه فقط حقش همه چی راجع به ما بدونه اصلا باید راستش رو بهش میگفتیم تازه اینجا نگاه کن لباسم خیلی قشنگ بودم شب نه یه چیزی بگو دیگه Thank you.
سلام علیکم. سلام استاد. استاد این دفعه دیگه هستن شونا. دیدیش؟ نه ولی مطمئن نام این ماشین خودشه، همون ماشینی که تو فیلم ها و استوریاش سوار میشه. بریم زنگ بزنیم ببینیم. این بنده خدا هر آینه ممکنه به هم بریزه، ما سر خود آمدیم مزاحمش بشیم. آمون ما قبلا هم نیومده بودیم خوب اینجا. بار متفاوت بود، این در گشوده بود، رفت آمد وجود داشت، آدم ها داشتن ثبت نام میکردن. آمون چه گشوده، زنگ بزن خواهرت از خدا کم باشه بریزن. چرا همه رو میزنی آخه؟ ما چه بدونیم خود کدوم طبقه؟ استاد چقدر تو اعتماد به نفست پایینه، ما تا ایشون رو ملاقات نکنیم از اینجا نمیریم. یه دستی هم به او سر رود بکش، الان ما رو میبینم. کیه؟ خانم ملودی فضلی و ما کار داشت. سلام علیکم. سلام، سلام بفرمایید. یعنی ای میخواست دو کلمه با شما صحبت بکنه، ما میرم تو ماشین منتظر میمونم. ماشین من نمیری؟ نه هر ماشینی، فقط میخوام مزاحم صحبتتون نباشم. شما که غریبه نیستی، بعدم بیست لطفاً کنار من باش. چشم. متشکرم. ارادتمندم، ما میخوایم خانم دکتر فضلی رو ببینیم لطفاً. نمیشه. من یکی از آشناهاشون هستم، اگه منو ببینن خیلی خوشحال میشن. گفتم نمیشه. شما ظاهرا متوجه عرض من نمیشی، من باید ببینمشون حتما. بسید تو متوجه نمیشی. نه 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 ایست نه نه مشکلی نی... یه لحظه استاد تو چرا قصری جوش میاری؟ این ای آدم ها برخلاف ظاهر خشنشون خیلی دل مهربونی دارن. بذار من به روش خودم عمل کنم. رفیق میگه عجیب قیافه آشنا میزنه. تو ای رفیق مجید توپل نیستی؟ نه خیر. آها نیست. خب بفرمایید، ما اصلا کلا اشتباه اومدیم. بفرمایید، شما خواهش میکنم بفرمایید. رفت عجیب نقشم نگرفت. این آدمو اصلا فکر نکنم رفیق تو زندگیش داشته باشه. آقا چی میگی؟ خب من نگفتی دست خالی نمیری من اینجا؟ ما یه حرفی آره زدم برادرم، من اومدم تو اینجا حتما باید ببینمش. نگاه بکن این آدم ها برخلاف یعنی این ظاهر خشنشون خیلی آدم های ترسویی هستن. ما هم که اصلا برتری نفری داریم. هیکلشو دیدی؟ ها برتری عددی ما نمیشه رو به برتری هیکلی ایشونا. بعد من اصلا دانشگاه نمیتونم آدم رو گلاویزشم وسط خیابون که. اما اصلا به اونجاها نمیکشه که، یه چهار تا شاخشونه ما میکشم، دو تا داد اون میزنه، ما داد میزنه. ای خواهرت خانم میشنوی، ملودی خانم میاد میفهمی. ای خواهرت خواهرت ککات اومده، ککات اومده. ها آمو ببین. اگه نشد چی؟ اگه نشد که نداره، اما به خاطر که یه رو به وحشت حسابی هم بندازم تو جنوش بهش میگم، ما به ما میگه کوسه جنوب، لقام هم کوسه جنوبه. باز چیه؟ داداش تا حالا اسم کوسه جنوب به گوشت خورده؟ نه خیر. داشتی تو خورده؟ به فضل خدا برتری نفری هم دیگه نداریم. کوسه جنوب هم ظاهرا به گوش آقایون نخورده. ما هر آینه دستور بفرمایید رفع زحمت میکنیم. اشتباه گرفتیم. عذر میخوام. اما داداش ما علیکی لاف نمیزنم. به ما میگن کوسه جنوب، ما آدم کل خرابی هستم. حالا یه خانم دکتر میگی به زبون خوش بیاد پایی، یه جور دیگه باید صحبت کنم. یه جور صحبت کنم ببینید چی میشه. خانم دکتر، دوستتون دوستم رو کجا برده؟ بگی دوستانم یا موین از تو افا، یا موین از تو افا، یا موین از تو افا. آقا آقا اجازه بدید من باشه. ترسم نرسی به کعبه عربی. بری بیرو. بلاکت تو برداشتم، یه بار دیگه این طرف ها پیداتون بشه من میدونم با شما. بله داره من، شما که ما رو کتک زدی، اجازه میدادی خانم دکتر رو ببینیم. عجب بد پیلایی هستید، خانم دکتر اصلا ایران نیست. اما این قضیه رو خب تو چرا گذاشتی بعد کتک؟ ما کلا آدمای کم حرفی هستیم، موقع لزوم حرف میزنیم. برو بشین برو. خسته نباشی. شیطونه میگه برام یه زد و خورد دیگه باهاشون بکنم. الان تو به این میگی زد و خورد؟ ها دیگه. اونا زدن ما خوردیم. آخه میگم کاش ازشون پرسیده بودیم خاک کدوم کشور رفته. قشن یه مسافرت خارجی همی رفتیم دنبالشون. من اصلا تو سفر خارجی یه آدم دیگه میشم. آدم با کوسه جنوب بره سفر؟ اما ما جره اونا گفتم کوسه جنوب بره. تو اصلا هدهد و موش خورما هست. نمیخوام موش خورما هست. سلام سلام خوبین؟
اتفاقی افتاده؟ سمان خانم طوری شدن؟ بله، من فقط پوششم خیلی مناسب نیست، میرم منزل لباس عوض میکنم میرسم خدمتتون. احمد آقا داداش دست درد نکنه، ببین عکستو میبینی هیچ باکسی زدم زیاد همه چی سایه سالا خدا تحویلش آفرین. همین که زود نمیاری آدم میبینی دلش گرم میشه باز میده. آدم ما سر قولش باشه الوعده وفا. آقا اینم کمربند خدمت شما دیدین و سر قصب کن نکنه آقا شد نکنه این مطرم این سایه سالا میجوره دار نگاه؟ یه سراخ شکر من استخون ترک بودم چاق شدم دیگه بچه ها سراخش کردن اندازه شهر راسته ولی خوست مالی با دستگاه با چیز کنی با سیم داغ رفت اینو باشه الان برای دفعه دیگه آها راست آقا اینم کت شلوار گذاشتم پوستش که سعی سالم ببونه گرد خاک نگیری ایشالا خواستی استفاده کنی باسته بینه آقا این زیپش خراب بود من با دندون باز کنم با بدبختی نه میخواد میخواد بازش کنی چرا زیپش خرابه؟ احمد آقا خراب بود بابا من با دندون باز کردم بعدم میخواد بازش کنی چیکار کنم خاک میگیره وایس عزیزم من همون جور که به تحویل دادم همون جور باید بهم تحویل بدی چون بجات کنن گدایی چی نگودم گدا خر خریده بابا ولم اون کن وایس ببینم شهر قربان شما وایس ببینم هیچ کس از اینجا تکون نمیخوره نه وایس حسن برام ولش کن خراب بشه بذار اون تو باشه ای بابا آخ ایشون اینجوریه؟ جون احمد آقا یادم را این دخترم شب خواستگاریش بود هول شد در دستش افتاد خاکی شد بودم کاری نداره دیگه میدیم آقا رضا آیا خوشوش میکنه هر روز اولش هم بهتر میشه ایزه راسته دیگه اینجوری من به تبیل دادم آبا یه ذره خاکش پیرنشو ببین صحیح و سالم به جون تو هیچ چیز دید حتی خط او توش هم هم نخورده آه نگاه کن خیلی خب واسه پیرنو ولش کن پیرن زیاد سیست بذار بریم اینیم کجا شلواره؟ کجا شلواره؟ بابا خشتک شما اومدیم میوه برداریم راه پردستت واشد آبرمون جلو همه رفت بعدم کاری نداره من اگه چرخ حیاتی منزل درست بود خودم درست بکردم نتونه درزه دیگه ای درزه ها؟ این درزه آه ایناش دیگه تقصیر من نیست بابا جنسش ترکیه دیگه قلابیه جنس ایرونی بخواه اینا رو میدیم آرزا یه رفوش میکنه میشه این روز اولش اصلا نمیخواد جانم ناصر آقا دست آقا نگاه کنین ملغزه میدونم لغوه گرفتی ناصر آقا جونم زنم مکوشه منو زنم مکوشه منو به خاطر که بالا عروسی برادر زنم بوده که تو عروسی به خشته که تو نگاه میکنی زشته این حرفا رو خب آقا باشد این درونی جهنم خوف تو دل آدم میندازی سکته میکنی مرد حسابی که کسی به خشتک هم کاری نداره بیگه قلاب از این نشابه مزخرف بزن حالا میام از این بابا بارید یک کچرده بخر به حساب من میدونین الان چند تا از دخترهای دانشگاه دوست دارن جای شما باشه فامیلمون هستی خونواده داری شما هست دست شما حالا که هیچ کدوم از اینا رو هم نداری ببینم پیدا خبر نمی کنه وقتی میاد باید بری ای بی کار نگه چی چی سو کار کرده کردن قهوی داره ولش کنم خوردت کردم مگه این که بابات بود یعنی بابات هم نبود به اون مامانت که مامانت هم نبود قول نداده بود که چه سرش هوو نیاره خانم تیک و تاک میزنی از این قایم من خوب بیافتم دست طلبکارا که بازم بهتر از اینه که داشتی خودم دستگیرم بابا ای